خب دوستان عزیز، با سلام خدمت شما و با این امید که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. این برنامه فوق‌العاده رو که قبل از ظهر، من هیچ وقت معمولا صبح برنامه نداشتم، ولی امروز به خاطر اینکه قرار اینجا برف بیاد، ما هم بعد از ظهر و عصر و شب سر کار هستیم، گفتیم با شما باشیم، چون از فردا هم به مدت یک هفته نیستیم و گفتیم که ما هم دلمون هوای شما میکنه. گفتم بارها اینجوری نیست که سوسن بیچاره میگفت آخه عشق یک سره باعث درد سره. در هر صورت امیدوارم شما هم دلتون هوس کنه که تلویزیون مردم رو ببینید و اگر ما چند روز نیستیم جویای حالمون بشید. در هر صورت سعی میکنم از اون جایی هم که هستم اگر امکانات بود با شما دوستان باشم و برنامه حالا یا از طریق فیسبوک یا از طریق یوتیوب داشته باشیم. ولی امروز ما وقتی برنامه رو ردیف کردیم، اون آخر آخرش گفت که این برنامه میخوای اپدیت بشه. اپدیت یعنی همون به روز بشه، مدل جدیدش رو بذاریم. ما گفتیم باش، یه نیم ساعتی ما رو چرخون. وقتی حاضر شد دیدیم که اجازه نمیده دوربینمون رو که وصل بوده حالا ازش استفاده کنیم. ما گفتیم چه بهتر برای دوستان، به جای یک سوربی 4 تا سوربی اینجا میذاریم بشمارید، این یکیشه، بعدی میاد. و جالب اینه که همه اینها جوانتر از سوربی امروز هستند. خب بدم نیست، یادی از گذشته ها. بله دوستان، بگید ببینیم چه خبر از ایران. آقا عجب ملتی هستیم. آمریکا دشمن میاد یه نفر رو میکشه، چند نفر رو میکشه، ملت خودشون بیش از 50 نفر زیر دست و پای همدیگه کشته میشن و هیچ کس نیست که بگه آقا یه نظمی، یه ترتیبی. آقا 10 سال بعد از انقلاب خمینی از دنیا رفت، ویدیوهاش موجوده، برید ببینید. این بند خدا رو توی تابوت رو دست که گرفته بودن، انقدر تابوت رو بالا و پایین کردن، افتاد پایین و کفنش رو اینا رو پاره کردن، این مرد مسن و سالمند رو لخت کردن. عکساش موجوده. من نمیفهمم ما ملت چرا نمیایم شما اینجا مراسم دفن و کفن و یادبود و اینا رو نگاه کنید. طرف که مرده یا کشته شده با احترام میذارنش وسط روتاندا، میگن اون زیر گنبد کبود مجلس، بعد دور تا دورش مردم میان را میرن، فردا هم میبرن خاکش میکنن. بعض وقتا اصلا فردا و اینها فقط خانوادهش هستن. خب حالا ایران چون حکومت دیکتاتوری هست و همه رادیو تلویزیون ها و روزنامه ها و به قول دوستان روزینامه ها دست دولته، دولت میخواد از این مراسم هم استفاده و سوء استفاده کنه و چقدر به نفعش شد. یعنی این ترامپ احمق کاری رو که سلیمانی در زنده بودنش نتونست انجام بده، میشه گفت با مرگش، با کشته شدنش ترامپ انجام داد برش. شما ببینید الان ایرانی که چند هفته پیش مردم در خیابونها تظاهرات میکردن، امروز چه مخالف دولت چه موافق دولت دارن اونجا تو خیابون به اصطلاح نشون میدن به آمریکا که شما نمیتونی به مکانها و جاهای فرهنگی ما، باستانی ما، چی میگن به اصطلاح حمله کنی. حالا جالبتر اینه که خیلی از دوستان دیگه انگلیسی آقای ترامپ رو هم برای ما تفسیر میکنن. یادتون باشه من نگفتم ترجمه، تفسیر میکنن. آقا طرف با پررویی آمده نوشته، بعدم آمریکایی‌ها که اعتراض کردن باز آمده به قول اینا میگن دبل داون، یعنی بازم اصرار میکنه بر خریت و بر جهالت خودش و میگه که میزنم، چرا نتونم چیزای کالچرال بزنم. بعد آقای مجتبی واحدی میشینه
ساعت نمیدونم 11 شب 12 شب روزی یه شنبه بعد از کار خسته، قیافه خسته میشینه برای من و شما تفسیر میکنه، درست مثل آخونده که قرآن رو تفسیر میکنن به نفع خودشون، آقای مجتبی واحدی و دیگران هم تفسیر میکنن که نه منظور ترامپ منظورش رادیو تلویزیونه، منظور ترامپ قبر خمینیه. آقای واحدی عزیز برادر، مگه کسی اسلحه گذاشته رو سرت که هر روز برنامه درست کنی؟ بعدم من اگه یادت باشه میگم مثل آخوندا قرآن رو به نفع خودشون تفسیر میکنه. آخه شما اینجا چه نفعی داری که حرفای یک دیوانه روانهی که مرده آقای فریمن هنرپیشه 70 ساله اینجا میگه این دیکتاتوره، این زورگوه، این زنبازه، این نمیدونم متجاوزه، این شارلاتانه، شما میای حرفای اینو ماسمالی میکنی؟ خب دیدم اتفاقا توی فیسبوک هم یه دوستانی این چیزها رو نوشته بودن، دیگه وقت این که بهشون بگم بیاین تو برنامه و اینها نبود. آقای عبهری هم داره تلاش میکنه کاملا و حتی از دیگران میخواد که وظیفه خودشون رو انجام بدن. میگم آقا چه وظیفه‌ای؟ چه کسی به مردم ایران پول داده که اون بیاد وظیفه‌شو در قبال این پول؟ میگه نه آقا وظیفه ملیه. میگم آقا وظیفه ملی شما برو بخون. میگه اول رایت، اول حق مردم میاد بعدن وظایف یا ریسپانسیبیلیتی میاد. رایت اند ریسپانسیبیلیتیز. شما به مردم میگی شما وظیفه داری ولی حق نداری. آخه نمیشه که عزیز من. بعد برش نوشتم آقا جون شما یه بارم اشتباه کردی از یه سری آدم تندرو تروریست دیکتاتور به نام سازمان مجاهد آمدی دفاع کردی و براشون مجانی کار کردی، حالا هم داری مجانی برای اونا کار میکنی؟ بعد میگه نه اون بار که اون مجانی کار کردم برام تجربه شد. تجربهش چی شد؟ این شد که دوباره هم داری برای همون کار انجام میدی چیزی که از برای یه گروه دیگه. در هر صورت دوستان شما بنویسید در فیسبوک یا به وسیله ایمیل چه خبر از ایران و شما چی فکر میکنید. سلام میکنم به خانم دکتر بهیه جیلانی که ایشون مینوشتن هم عراق و هم ایران از مرگ سلیمانی سوء استفاده بکنن و مسئله باستانی و بمباران مناطق فرهنگی دروغ است. مگر چاه نفت را رها میکنن و تخت جمشید را میزنن؟ منظور آمریکا چاه نفت است. خانم جیلانی با کمال احترام این بار باید با شما مخالفت کنم. اتفاقا چاهای نفت رو نمیزنن. شما ببین در عراق و افغانستان و کشورهایی که 19 سال جنگ بوده چند بار لوله های نفت پالایشگاه ها مورد حمله قرار گرفته؟ یک یا دو بار اونم از دستشون در رفته. اونا رو نمیزنن خانم جیلانی. میاد مثل طالبان، مثل القاعده، مثل آیسیس میره چیزای باستانی رو میزنه. دلیلم داره. دلیلش اینه که این آمریکا یک دولت و کشور جوونیه، یعنی یک کشور 250 ساله است که هیچی نداره. شما اینجا میری توی خیابونی کنار خیابون یه خونه سنگی کوچولو گذاشته، ببخشید مثل مستراهای ایرانه، بعد نوشته که همدونم فلان جنرال اینجا زندگی کرده یا تو جنگ فلان اومدن اینجا، این شده آثار باستانی شد. آثار باستانی آمریکا اینه که یه عقده اینا دارن به کشورهای اروپایی، یه عقده دارن اینها به کشورهای قدیمی مثل ایران. و اگه نگاه کنی در جنگ جهانی دوم هم زدن نابود کردن تمام این بناها را، چیزی که از اروپایی ها ساختن و یا مثل همون قدیم یا از قدیمش هم بهتر. و اینا نفت رو نمیزنن. نفت رو برای چی بزنن؟ چون الان وقتی که مجلس عراق، یادتون باشه نه همه مجلس عراق، میشه گفت قسمت شیعه مجلس عراق، چون کردها نبودن، سنی‌ها نبودن، تصمیم گرفتن که آقا این سربازای آمریکایی از اینجا برن. اینا به قول معروف میگفت که آقا مرحمت کنید ما را مس کنید، از طلا بودن خیلی ندیدیم و میگه نمیخوایم بیایم بریم. همچین که اینا گفتن بیان بریم، این ترامپ شالاتان گفت ما کجا بریم؟ ما پول خرج کردیم و ما حالا باید
پولا رو پس بگیریم. امروز صبح برای دوستم پتیک نوشتم مثل این میمونه که شما نشستی تو خونت با همسر و فرزندات داری زندگی میکنی، یک شخص نادانی به نام سوربی بیاد یه بولدوزر کرایه کنه خونه شما رو بریزه پایین و شما مجبور بشی تو حیات زیر چادر زندگی کنی، بعدم این هر شب و روز این بولدوزر رو هی بیاره هی بچرخونه، شما بگی آقا نمیخوایم برو بیرون، بگی آقا باید پول منو بدی پول بولدوزرم بدی. مگه کسی به آمریکا گفته بود بیا عراق؟ اینا بلند شدن رفتن. ولی از روزی که ترامپ میکروفون دستش افتاد گفت ما باید از عراقی‌ها پول بگیریم، ما باید نفت رو بگیریم. اینم از این ماجرا. ایران دخالت در تجلیس تصمیم مجلس عراق کرده. بله من که گفتم خانم جیلانی، گفتم که قسمت شیعه ها. خب ببینید این اشتباهات دیکتاتورهایی مثل آقای صدام به اصطلاح سنی که اقلیت عراق هستن، وقتی در صدر کار هستن فشار میارن به شیعه ها و شیعه های عراق، مخصوصا اونایی که رهبر حزبی هستن یا روحانی هستن و اینها، بلند میشن میرن ایران چند سال اونجا زندگی میکنن، زن و بچه فارسی صحبت میکنن. اینا وقتی امروز برمیگردن عراق خودشون رو مدیون ایران میدونن و امروز که نیست که دیروز که نیست که اینا رو با جارو جمع کرده باشن برده باشن تو مجلس. الان سالها هست از دوره بوش که این عراق دو دستی تحویل داده شد به ایران، یعنی اول ندانم کاری و اون به اصطلاح دیکتاتور بازی صدام حسین، دوم کمک جورج بوش و الی آخر، و عراق شده بخشی از ایران. چجوری یه دفعه سالی 20 میلیون نفر نمیدونم میرن پیاده کربلا و میان و اینها اونجا نمیدونم در مسیر را بهشون خوراک میدن وسایل میدن، شده اصلا مرکز خرید و فروش و بعضیا به عنوان تفریح میرن. همین آقای زم که از پاریس زیبا بلند شد رفت اونجا گرفتنش، چجوری رفت؟ برای که دیگه اونجا شده جزء خاک ایران. در هر صورت اوضاع خیلی خرابه و میگه که 15 روز دیگه همه یادشون میره. 15 روز دیگه آقا تخفیف بده، 3 روز دیگه همه یادشون میره، چون دنیا با سرعت پیش میره. و ماجرا اینه که روزی که در عراق در سفارتش که بزرگترین سفارت خاورمیانه است و از لحاظ امنیتی و از لحاظ نفرات رده بالا داره، وقتی که حمله شد گفتن که این شد بنغازی ترامپ، یعنی همون بنغازی لیبی که برای کلینتون دردسر ایجاد کرد، برای هیلری کلینتون دردسر ایجاد کرد، باعث شد که رئیس جمهور نشه و تو مجلس بیارنش و استیضاح بشه و نمیدونم مورد سوال قرار بگیره، گفتن اینم میشه ترامپ. ترامپ هم فوری به دست و پا افتاده. دیروز معلوم شد که گویا تمام این افراد مسئول جنرالای رده بالا رو جمع کرده و گفته که ما چه گزینه‌هایی داریم که من خودی نشون بدم و بگم که ما این بار مثل ماجرای بنغازی که سفیرمون رو کشتیم، 3-4 نفر دیگه هم کشته شد و هیچ عملی انجام ندادیم، من اونجوری نیستم، من بزنی 4 تا ضربه میزنم. این احمقا هم آمدن یه لیستی تهیه کردن و دیروز تالا میگه ما کشتن قاسم سلیمانی رو به این عنوان گذاشتیم که این وقتی اینو میبینه اینو انتخاب نکنه، اونای دیگر رو انتخاب کنه. عجب عجب نادانایی هستن اونا دیگه. اینم اونو انتخاب کرده و الان وضعیت دنیا رو به خطر انداخته. و این مردکه چاغالو هم رئیس بگید وزیر امور خارجه مایک پامپو روز یک شنبه توی 6 تا تلویزیون حاضر شد، یکی پس از دیگری که اصلا نگران نباشید این چند روز شلوغ میشه، و همین حرف دوستمون آقای مهر رو میگه که اینا چند روز دیگه عصبانیتشون تموم میشه
ولی ما ضرب شست خودمون رو نشون دادیم، به اینا گفتیم که ما نه مثل اوباما هستیم، نه مثل جورج بوش هستیم، نه مثل هیلری کلینتون هستیم و اینجور و اونجور. و حالا آقای قاهانی هم اگه آمده، اینا میگن قانی، اگه آقای قاهانی هم آمده شده رئیس نمیدونم سپاه قدس یا نیروی قدس، اون اگه میخواتم یه کاری برنامه انجام بده، دو تا چیز رو در نظر میگیره که خودشم فردا توی تابوت و همین قوطی، تابوت های ایران هم که مثل قوطیه واقعا، تابوت و قوطی روی دست مردم میره و از طرفی ایران هم وضعیتش بدتر میشه و این یه مقداری دست به عصا را میره. خب ببینیم که آقای مجید افراخته چی میگه. بذارید ببینیم من این صفحه رو باید اینجا بخونم، و این مشکلیه که بعضی وقتا دوستان درک نمی کنن که من روی اون صفحه‌ای که این برنامه رو دارم نمیتونم بخونم. اینو خانم لیلا میلانی یه دفعه میگفت و نوشته‌های منو نمیخونی. گفتم بابا برای من شما با دیگران چه فرقی میکنی؟ بله، آقای مجید خان میگه که تا وقتی خردمندان مدیران واقعی در جهان مزدور سرمایه و قدرت بوده و سکوت کنند، ترامپ و پوتین و شیخ و شاه و سید علی سر و صدا میکنند. مردم و سیاستمداران و روشنفکران فاقد قدرت و سرمایه و شعور مدیریت علمی و عقلانی و واقعیت گرایانه می باشند. تا خردمندان که مدیران واقعی در جهان هستند، به جای مدیریتی بر اساس احترام به انسان و انسانیت و طبیعت و محیط زیست، مدیریتی برای منافع قدرت و سرمایه و سکوت کنند، اوضاع روز به روز خرابتر می شود. جمله آخری رو یک کمی خراب نوشتین، اب نداره، منظورتون رو ما میفهمیم. بله، میگه که آقای مهر، ما وقتی احساساتی میشیم همه کاری میکنیم. اتفاقا یه فیلمی هست که سربازای آمریکایی شروع کردن اعتراض کردن که ما آقا چرا اینجوری اینجوری هی بریم به اصطلاح کشته بشیم، و اینم میشه ویتنام. وقتی ما گذاشتیم، اون دوستمون نوشته بود که آقای طهمورث زمانیان هست اگه اشتباه نکنم، نوشته بود که آقا نمیدونم شما رهبرای ایران رو با رهبرای ویتنام اون سالهای 76 و اینا مقایسه میکنین و الی آخر. خب ببینیم که این دوستمون آقای مسعود چی نوشته. میگه با درود و تبریک سال نو خدمت شما جناب سربی. اتفاقات آبان ماه و ریخته شدن خون 1500 تن از عزیزانمان و به تبع آن اعتراضات گسترده در عراق و لبنان باعث به حداقل رسیدن محبوبیت فرقه تبهکار در بین مردم ایران و منطقه شده بود که تقریبا تمام تحلیلگران آینده سیاسی این حکومت را به پایان می‌دیدند. چه اینکه قدرت تمام حاکمیت در دستان مردم آن سرزمین است، و وقتی مردم ایران از هر قشر و صنفی مورد هجمه و زیان اقتصادی گسترده قرار گرفته و توانایی برای ادامه زندگی ندارند، چیزی برای از دست دادن ندارند و یکی شدنشان حتمی است. جالب اینجاست، شما پای صحبت هر قشر و صنفی که می نشستی می گفتند که جمهوری اسلامی باید برود، از آخوند گرفته تا نظامی و سپاهی و بازاری و بعد چرا؟ چون با این سیر تورم طاقت فرسا رویا و آرزوهای ما دیگر جایی برای زایش نداشت و زوال آنها با سرعت در حال وقوع بود. مقاله نسبتاً طولانی هست، اگه دوستان عادت کنن به کوتاه نوشتن، ما هم بیشتر میتونیم از دانش اینها استفاده کنیم. در اصل ممنون و متشکرم. ایشون نوشته قطعاً در صورت عدم تحمیل جنگ به ایران توسط جمهوری اسلامی، اتحاد عامه مردم برای مبارزه، بله ما هم که داریم میگیم جنگ شروع بشه آخونده ازش استفاده و سوء استفاده میکنن، و همینجوری که جنگ ایران و عراق هم باعث شد که، و خود آقای خمینی گفت جنگ نعمت است، این هم از این ماجرا. خب آقای بیژن باران رو من میشناسم، اینجا در ویرجینیا هستن. نوشتن که سازمان دانشجویان ایرانی در آمریکا، سخنران بیژن باران، بله ایشون رشته برق هم خونده. و ببینیم که
آقای دوستمون از خلیج فارس برای ما ویدیوهای خوب و قشنگی میفرستن و میگه که این هم در نیودلهی در برابر سفارت آمریکاست. همین تظاهرات در پاکستان هم اتفاق افتاده. اجازه بدید من این ویدیو رو ببینم و بله ببینیم که چی میگه نیودلهی. ببینید دوستان، نیودلهی در پاکستان، در هند و پاکستان و اینها میگه همین برنامه ها هست و اونجا هم گویا برای این برنامه قاسم سلیمانی این اوضاع رو راه انداختن، پرچم آمریکا رو آتیش بزنن، عکس های ترامپ رو از بین ببرن و از اون برم عکس های سلیمانی و اینها رو شما برید ببینید روی ماشین های پورشه و نمیدونم مرسدس بنز و اینا تو ایران بود. یعنی نشون میده که خب این آقازاده ها اصلا این ماشین ها رو دارن، اینا هم در این مراسم شرکت کرده بودن. در اصل این ویدیوی کوتاهی بود از دهلی و پاکستان که در جلو سفارت آمریکا گویا این کار رو انجام داده. بله موفق باشی. یعنی خوب یعنی اینجا برای ایرانی میره 10 تا کار اضافه میکنه، نصف پولت رو هم نمیده. خاصیت همزمان. بله نه من بیشتر برای آمریکایی‌ها کار میکنم و خیلی چیز جالبی براتون بگم. شما وقتی میری کار ویدیو انجام میدی اصلا دیگه ما لازم نیست بهمون بگم، خودمون میدونیم ما مشکی میپوشیم برای اینکه تو ویدیو و تو عکسای دیگه پیدا نباشیم. حالا یه دفعه هم دقت کنید وقتی که شوهای آمریکایی، شوهای درست حسابی رو میبینید، اینایی که کار ویدیو میکنن پشت کامرا هستن، منشی صحنه هستن، کارگردان فنی هستن، همه سیاه میپوشن. و برای من خیلی جالب بود، اون روز رفتم توی یکی از این مغازه‌های ایرانی، همون دوستمون از من پرسید آقا چرا مشکی پوشیدی؟ من چون اصلا مشکی میپوشم برای سر کار رفتن خودم هم نمیدونستم، گفتم من بیشتر وقتا مجبورم مشکی بپوشم. گفتم فکر کردم برای قاسم سلیمانی، گفتم آقا من پدرم هم که فوت کنه برایش مشکی نمیپوشم، اصلا باور ندارم به این که در فوت کسی باید مشکی پوشید. و جالبتر این که یه دوستی اونجا بود که با شور و هیجان به من گفت که آقا ببین من همسرم آمریکاییه، به همسرم گفتم اگر اتفاقی بیفته میرم ایران اسلحه به دست میگیرم و بر علیه این آخوندان میجنگم. گفتم آقا اتفاق که افتاده الانم بهترین موقعیته، من تهرون رو بلد نیستم ولی حاضرم یه بلیت برای شما بخرم به شیراز، شیرازم که رسیدی به فامیل و دوستا زنگ بزنم بگم یه دونه اسلحه کلاشینکوف از دورای چناشای جون برای این دوست ما بخرید تا این آقا بره یکی یکی این آخوندها رو بکشه. گفتم کی بخرم برات بلیط؟ گفت حالا که نمیرم. گفتم دیدی آقا، همه شما، همه ما همین هستیم، ما منافعمون الان اینجا بیشتره، به همین دلیل اینجا بیشتر ریشه در خاک داریم. یه نفر لطف کنه لینک دکلمه زیبای آقای فریدون مشیری رو در رابطه با اینکه آقای مشیری شما چرا تو ایران موندی و مثل ماها نیومدی خارج که میگه من اینجا ریشه در خاکم، رو بذارید رو فیسبوک برای دوستانی که احتمالاً قبلا ندیدن و اگرم دیدن دوباره ببینن. این اینجوری احساساتی شدن به قول اون آقای مهر فایده نداره که من آقا اگه طوری بشه، خب اینو که مجاهد روانی هم داره میگه به ما اسلحه همونو پس بدین. آقا تا اسلحه رو تو عراق تحویل آمریکایی دادی، آمریکایی اومده وساطت کرده تو رو فرستاده آلبانی، حالا تو آلبانی به شما اسلحه بدن با اسلحه سوار هواپیما بشی؟ خب همه تونو بالا میزنه داغون میکنه، یا چه کار کنن؟ یکی یکی برین اونجا، اونجا برین حرف رمز بزنید تو ایران بهتون اسلحه بدن. بعد طرف میخندید گفت آقا اینا نمیتونن حتی دیگه الان یک کلاشینکوف یه جسه دست بگیرن، کلاشینکوفی که نصفش چوبه، جسه ای که نصفش پلاستیک سبکه، اینا نمیتونن اینا رو دست بگیره. خب اینم از این ماجرا. دوستان عزیز شما بگید نظرتون درباره همه این ماجراها، تشییع جنازه‌های مختلف در مشهد، در تهران، در قم و گویا دیروز دیگه در کرمان اگه اشتباه نکنم. و خیلی ممنونم خانم ماندانا
خونده بود و درباره شرح حال یا زندگی نامه این قاسم سلیمانی پیامی گذاشته بود که قاسم سلیمانی حتی از کرمان هم نیست، از یکی از دهات کوچک اطراف کرمانه و به دلیل اینکه خانواده بزرگی دارن و فقیر بودن، 6 نفر خواهر برادر، این بلند میشه میاد شهر کار کارگری. چی میگفتن به این کار کارگری؟ بنایی یا نمیدونم اینها. ولی آدم با استعدادی بوده، زرنگ بوده، فوری پیشرفت میکنه، حتی میرسه به جایی که به عنوان بنا و معمار اینا استخدامش میکنن، تا اینکه گویا ده وقتی انقلاب میشه ایشون هم 20-22 سالش بوده و میره جزو انقلابیون. آقای سفر دادور عزیز، از طریق همین برنامه روی ماهت رو میبوسم، سال 2020 رو بهت تبریک میگم و ما دلمون برای شما خیلی تنگ شده. ما دیگه از فرفکس هم آمدیم بیرون، فکر کنم اینجا یک کمی به شما نزدیکتر شدیم. در هر صورت بنده یک مسافرتی میرم، فردا میرم، چهارشنبه هفته آینده برمیگردم و از 16 اینجا هستم. امیدوارم شما رو ببینم. به خانواده خوب و بزرگت هم سلام برسون، چه پسرت اینجا و چه فامیل در مستلا دسفیل خودمون. و اینم از این ماجرا، میگه اعتراض فرماندار واشنگتن به بازرسی ایرانی تبارها در مرز کانادا. بارها بهتون گفتم ما اینجا دو تا واشنگتن داریم، یکی دیستریکت آف کولومبیا که این واشنگتن کوچولو هست که پایتخت آمریکاست، در شرق آمریکاست، و یکی استیت آف واشنگتن که در غرب آمریکاست، مرز کانادا و اینا. و گویا ایرانی ها رو اونجا اذیت کردن، سوال و جواب چیز، و اینایی که الان خوشحال شدن، دوستانی که مخصوصا مثل اون آقای خواننده‌ای که آخ یک نواری گذاشته بود، اصلا دلم واقعا به حالش سوخت که اینها با چه امیدی میشینن این ویدیو رو درست میکنن. و آقا خب اگه هر کسی با یه آهنگی صدایی در می آورد خواننده میشد، که خب میلیون ها خواننده داشتیم بابا، وان این میلیون میتونن معین بشن، وان این میلیون میتونن مرتضی بشن، نمیدونم ستار بشن، فلان و اینها. در هر صورت اینایی که خوشحال هستید، طرف ایرانی آمریکایی، آمریکایی بودنش هم از شمایی که از 5 پیش اومدید بیشتر رفته، حالا که برمیگرده یقش رو میگیرن، اذیت و آزارش میکنن. خود من وقتی دارم میرم مسافرت، دوستمون گفت آقا امیدوارم تا تو برمیگردی ما باشیم اینجا و ما رو مثل ژاپنیا توی کمپ نذارن. افراد دیوونه با سیاست‌های دیوانه‌ای مثل ترامپ اینجوری میشه که یه دفعه یه قشر رو مثل ژاپنیا میگیرن میفرستن داخل کمپ، که هنوز که تا هنوز روی خانواده‌های اینا اثر منفی گذاشته. بمانه اعتراض فرماندار واشنگتن به بازرسی ایرانی تبارها در مرز کانادا. آلمان به دلیل تنش‌های منطقه‌ای بخشی از نیروهایش را از خاک عراق تخلیه می‌کند. دوستان دقت کنید، وقتی من اول برنامه گفتم کاری رو که 30 سال زنده بودن قاسمی نتونست، سلیمانی نتونست انجام بده، جنازش و این جنازه اینجا ترامپ شالاتان انجام داد، اینه که الان آلمان دست و پاشو جمع کرده داره میاد بیرون. لابد فرانسه و کشورهای دیگه هم زودتر یا دیرتر میان، آمریکا هم که مجلس عراق. و بعد نما برگردیم به مجلس عراق. مجلس عراق وقتی گفت که آمریکایی‌ها باید برن و این ترامپ شالاتان گفت ما تا پول نگیریم جایی نمیریم و ما بولدوزر آوردیم زدیم کشورتون رو داغون کردیم، کجا میریم؟ حالا باید وایسیم بسازیم، پول بسازیم. بله سعید میگه واو 8 صبح کالیفرنیا، have to quit my job to watch you. اگه ارزش داره خوشحال میشیم، شما هم بیا بغل دست ما بیکارا و تماشا کن. میخواستم ساعت 2 برنامه بذارم ولی اینجا گفتن برف میاد و وقتی برف میاد هم ماها که برف ندیده هستیم خیلی میترسیم، همه زود میرن ماشینا رو بنزین میزنن، زود میرن گروسری میخرن، هر کاری دارن یکی دو ساعت زودتر انجام میدن و بدونی که برف بیاد تو خیابون تصادف میشه، شلوغ میشه، به هم میزنن و روزگار غریبی است نازنین. این بود که با وجودی که در اون
فلایر یا پوستری که گذاشتم نوشتم امروز چند دقیقه با شما خواهم بود ساعت 2 بعد از ظهر، نگاه کردم دیدم بله ساعت 10 خورده بود، حالا که شما اومدین ساعت 11 ماه 8 شما برنامه رو دارم. و گفتم بارها حسن این سوشال میدیا، چه یوتیوب چه فیسبوک، ما هم که اون مردم تیوی دات کام رو به اصطلاح از سال 2006 راه انداختیم، اینه که دیگه این ویدیوها اینجا باقی میمونن. مثل این نیست که مثل قدیم رنگارنگ 3 ساعت 4 ساعت از کیبل وقت اجاره میکرد، حتی کالیفرنیا هم اینجور بود، اون دوستان نیم ساعت یه ساعت میخریدن یه برنامه میذاشتن، تازه بعد میگفت تکرارش 11 شب میشه، بعدم یه بار دیگه تموم میشد. ما اینجا بعض وقتا برنامه ها روزی 3 بار پخش میشه، به غیر از این به عنوان ویدیو آن دیمند، یعنی هر وقت که شما دلت بخواد اونجا هست، میری میزنی کلیک. بعدم جالبتر اینه با سرعت زیاد با سرعت کم میتونی پخش کنی، و اینها هم از مزیات به اصطلاح سوشال میدیا. در اصل خوشحالم که شما هم اینجا هستین. و میگه که آلمان دست پاشو داره جمع میکنه بره ایران، با مصوبه مجلس کل ارتش آمریکا را تروریستی اعلام کرد. میدونی که وقتی تروریستی اعلام میکنن، حالا لابا فردام یه دیوونه پیدا میشه فتوا میده که خون اینها حلاله بریزید و فلان و اینها، و حقیقتا خرج بزرگی گذاشتن روی دست آمریکا. شما نگاه نکنید این ترامپ و اینا رو خودشون نمیارن. ببینید 4500 نفر رو سر سال نو که اینها برنامه ها داشتن، میخواستن با خانواده هاشون باشن، یه دفعه گفتن بیا برو، بهشم گفتن به خانوادت هم نمیتونی بنویسی، به دوستات هم نمیتونی بگی کجا هستی چه کار میکنی، و همه اینها در حالت آماده باشن. دوستانی که خدمت کرده باشن میدونن آماده باشه اینها مثل من و شمایی که وظیفه خدمت کردیم مجانی تموم نمیشه. آماده باشه 24 ساعته حقوقای گزاف، حقوقای اضافه کاری، اوورتایم بهش میگن، یعنی اونا داغون میکنه. ولی این داغون کردن اینجا اون وقت میشه چی؟ میشه همون چیزی که میگه آقا من نمیدونم 2 بیلیون خرج کردم، 12 بیلیون خرج کردم. چه خرجی کرده؟ به این دوستمون گفتم اون روز، گفتم آقا این بطری آب رو که شما اینجا میخرید 10 سنت گرون بخری، تو واشنگتن میخری 1 دلار، اینو آقای دیک چینی و دخترش و شرکت های دیگه 7 دلار به من و شما که داریم پول ارتش آمریکا رو از طریق مالیات میدیم حساب میکنن. ولی شما اینجا نشستی میگه اگه آمریکا نبود ما یا جزو روسیه بودیم یا جزو چین بودیم. آقا مگه الان جزو روسیه نیستیم؟ تا شاه بود جزو آمریکا بودیم، شاه رفت و آمریکا هم حماقت کرد و این ماجراهای گروگانگیری و نمیدونم دیل و معامل کردن با آخوندا و ریگان و اینها، ایران رو دو دستی داد تحویل روسیه. الانم مردم اینجا میگن که روسیه کم مونده که تلفن رو برداره و به پوتین، به این شارلاتان بگه آقا چی کار کردی، این ایران از خودمونه فلان اینها. و بعدم اگه شما اینجوری میگی، خب آمریکا باید بره تو سوئیس و هلند و فنلاند و سوئد و همه جا رو بگیره که نکنه خدایی نکرده اینا دست چین و دست روسیه بیفتن. و آقا الان دیگه چین و روسیه و اینها خیلی تو فکر جنگای اینجوری نیستن، فقط کشورهای نادانی مثل کره شمالی و مثل ترامپ شارلاتان هستن که افتخار میکنن به ارتش بزرگ و ارتش اینجور و اونها. و چین یواش یواش از اون زیر اقتصادی پدر دنیا رو درآورده. یکم شما تحقیق کنید بانکی که شما ازش وام گرفتید برای خونتون مال چینه، تمام پولای بدهکاری آمریکا مال چینه. آقا سعید لطف کنیم بدهکاری، ساعت بدهکاری آمریکا رو اینجا بذار. وقتی میگیم ساعت همه فکر میکنن ساعت فقط تایم رو نشون میده، کانتر خودمون، یک کانتری هست اینجا بدهی آمریکا رو نشون میده.
اصلا آدم حالش بد میشه، همین جوری که داری چشم میزنی نگاه میکنی این عقربه داره میچرخه میره بالا، و این ترامپ شارلاتان که افتخار میکنه مارکت فلان اینجوری رفته بالا، مارکت استاک اینجوری رفته بالا، بدهکاری آمریکا دو برابر شده، ولی خب این که بدهیاشو نمیده، این قرض میگیره بعدم خراب میکنه و ول میکنه میره. بیان برین این آتلانتیک سیتی ببینید چه خبره. خب اینم از این. خیلی خوشحالم که آقای علی لیمونادی هم اینجا هستن، اتفاقا در رابطه با همین روزای شنبه و اینها همین دوستانی مثل آقای لیمونادی و اینها بنده خدا ها کلی پول خرج میکردن تا نیم ساعت یه ساعت برنامه داشته باشن در کیبل، که اونم کیبل ها معمولا لوکال بود، استانی بود، شهری بود، بعدم تموم میشد میرفت. ولی الان به این شکرانه سوشال میدیایی مثل فیسبوک، مثل یوتیوب، شما یه فیلمی بذار دختره میاد 400 نمیدونم میلیون رفتن دیدنش، و البته ما که همون دو نفر سه نفر میان، این دو نفر سه نفر هم یکی به اون یکی فوش میده، دو تاشون به ما فوش میدن و الی آخر. در اصل خیلی خوشحالم برنامه های آقای علی لیمونادی رو دوستان ببینید، برنامه های جالبی دارن، مخصوصا اون داستان هجرت ایرانی ها، و خیلی خوشحالم که ایشون از کلمه هجرت و مهاجرت استفاده میکنه نه کلمه تبعید. خیلی از این دوستان میگن آقا ما تبعیدیان، میگم آقا اگر شما رو تبعید میکنن از ایران به آمریکا، از ایران به اروپا، که همه میرن تو صف وای میسن که تبعید بشن، شما مهاجرت کردی، یه عدتون به میل خودتون، یه عدتون هم والا هممون به میل خودمون، کدوم یک از ما رو آمدیم بیرون وقت خواستیم برگردیم تو گفتن شما ممنوع ورود هستین؟ ممنوع الخروج میشه. چرا میگن ممنوع الخروج؟ چون اونا میدونن وضع شما در خارج بهتر از وضع شما در ایرانه، شما رو ممنوع الخروج میکنن به وسیله موندن در ایران تنبیه بشید. یعنی خود احمقشون با این کار میگن که ما ایران رو تبدیل کردیم به جهنم، شما رو اینجا نگه میداریم. صحبت از جهنم و بهشت شد، امروز یکی از دوستان گفت برو مسافرت و بیا، همین دوستمون که در خلیج فارس گفت اینجا خیلی اوضاع خرابه، همه در ترس و وحشت به سر میبرن، و اگر جنگ شد و ما کشته شدیم با امید دیدار در بهشت. گفتم آقا ما میریم به این امید که برگردیم، دوم به این امید که برگردیم و شما باشی، سوم اگر قراره در بهشت افرادی مثل خمینی باشن و دیگران با اون فکر، من ترجیح میدم به جهنم برم با هایده و محستی و گلپا، و گلپا که هنوز هست بنده خدا. خلاصه اینم از این ماجرا. شما دوست دارید بهشت برید یا جهنم؟ ممنونم که آقای سم عزیز سعیدم این ساعت رو گذاشت کانتر پول آمریکا، و من به شما نشون میدم. ببینید همین الانی که ما داریم برنامه اجرا میکنیم این ماجرا چی میشه و چجوری این پول داره میره بالا، و چقدر قشنگ نشون داده که بدهکاری هر کدوم از ما. دوستان ببینید این عددا رو من نمیتونم بخونم، یادتونه یه ویدیوی هست یه ایرانی میخواد بخونه میگه 23 میلیون و 170 و بعد میگه نه 23 تریلیون و فکر کنم این تریلیون باشه، بله، و که اینجا بهش بیلیون هم میگه، نمیدونم اینا رو، حالا اب نداره دیگه، همین که شما 12 رقم جلو این میبینید و اینم حالا 23 هست، 23 171 946 530، ببینید تا من میخوام بخونم عوض میشه، هی داره میره بالا. میگه این میگه که هر کدام از ما آمریکایی‌ها از صغیر و کبیر گرفته، از این 330 میلیون نفری 70166 دلار بدهکاریم. در بعضی از ایالت ها 70000 دلار قیمت یک خونه است، قیمت یک آپارتمانه. من اولین آپارتمانی رو که در ویرجینیا خریدم، نزدیک واشنگتن بود، فالس چرچ، نسبتاً گرون بود، یه آپارتمان دو بدرومه دو اتاق خوابه 81000 دلار بود که منطقه گرونیه. 70000 دلار هر کدوم از ما بدهکاری. بعد طرف میگه آقا اقتصاد خوبه. میگم شما استاک داری؟ میگه نه. میگم شما حقوقت بالا رفته؟ میگه نه. میگم خب تکس و مالیاتت در این 3 سال گذشته بالا رفته؟ میگه بله. میگم خب پس چرا میگی وضع خوبه؟
میمونه توش، نمیتونه بگه. مثل همون دوستمو که گفتم آقا من بلیط از اینجا به شیراز و برد میخرم، اسلحه رم تو شیراز بهت تحویل میدم، بلند شو برو. میمونن توش. خب ایران با مصوبه مجلس، مجلس ایران هم که میدونید گفت با وجود همه تناقضهایی که داخلشون بوده، کاش که مثلا به جای عکسای خودم این بدهکاری رو بذارم که قلب شما هم یک کمی به اصطلاح به کار بیفته، چون بعض وقتا با عصبانی شدن و با به هیجان اومدن قلب آدم بیشتر کار میکنه، ولی میگن این خوب نیست، این با اون ورزش کردن و اینا فرق میکنه. چون شما وقتی ورزش میکنی این ماجرا، این اسمرا من یادم میره، یه چیزی بدنتون ترشح میکنه با وجودی که دارید زحمت میکشید، ولی شما رو آرام میکنه، آرام بخشه. نمیدونم بنادریل که بابا دوای چیز حساسیته، نمیدونم یه چیزیه، یه موادی یادم میره اسمش. خب میگه اسرائیل برای اظهار نظر درباره قرار گرفتن ایران در مسیر ساخت سلاح، ها اسرائیل گفته برای اظهار نظر درباره قرار گرفتن ایران در مسیر ساخت سلاح اتمی زود است. آخه یکی به این احمق بگه نخست وزیر شارلاتان شما چند سال پیش آمد یه عکس زشتی رو کشید و گفت ایران رسیده بمبم ساخته، حالا منتظر منفجر شدنش باشین. و توی احمق امروز نشستی اینجا میگه هنوز تازه اظهار نظر در این باره هم زوده. و اما ظریف میگه ویزای من برای شرکت در نشست شورای امنیت سازمان ملل صادر نشد. آقا این سازمان ملل هم دستشو بگیرید ببرید بذارید توی کشوری مثل نروژ و سوئیس و سوئد و اینها، کشورهایی که آدمای درست حسابی پادشاهش هستن یا رئیس جمهورش هستن. این آمریکا اصلا شده آمریکای شعبون بیمخ، هر وقت دلش میخواد قمه برمیداره، هر وقت دلش میخواد میره سراغ جنده های شهر نو و میرزه تو خیابون. این که نشد بابا قانون. بله نگرانی از وقوع جنگ، 92,000 میلیارد تومان از ارزش پول تهران کاسته شد. خب ببینید اونجوری ضرر به مردم، اینجوری هم ضرر به مردم آمریکا. و این وسط حکومت های دیکتاتوری دارن چیکار میکنن؟ برای خودشون میچرخن. آقا 2 هفته بلند شده رفته وکیشن و چند گفتم بهتون از هر 5 روز 1 روز، یعنی از این 3 سالی که هنوز 3 سال هم نشد، 20 ژانویه میشه 3 سال، از این هنوز 3 سال نشده، از هر 5 روزش 1 روز رفته گلف. و یکی اینجا بنویسه هر بار که این گلف میره برای من و سعید و برای آقای لیمونادی و برای دیگران که در آمریکا زندگی میکنن و مالیات میدن چند خرج برمیداره. اینم از این. خب میگه که جشن کریسمس برای فیل و شتر و جوجه تیغی در برلین. اینم آلمانی ها دیگه خیلی از اونوری رفتن. این از این، این از این، این از این. من براتون یه چند تا خبر دیگر رو بخونم و بلنشم مشغول بشم به راه بیفتم برم دنبال کار و زندگی. ممنونم از دوستی که از کانادا دیروز زحمت کشید $100 کانادایی با حساب بانکیش فرستاد و من اینجا دیدم نوشته تی دی بانک. ما تی دی بانک داریم، این تی دی بانک اینجا مسخرهش هم میکنن میگن تی دی بانک. بله وقتی رفتیم زدیم میگه نه آقا تدی بانک شما مال آمریکان، تی دی بانک اونا مال کانادان. باورتون میشه در قرن 21 یه بانک که 2 شعبه داره از این ور مرز به اون ور مرز نمیذاره شما چی کنی؟ بعد میگه حالا خبر خوب این که شما میتونید یه اکانتی داشته باشید بهش میگن کراس بورده، یعنی فنس و مرز مسئله نیست. میگم خب زدم روی آنلاین اکانت باز کنم، نمیذاره. زنگ زدم خانمه میگه که حالا شما یه روز بیا تو بانک. میگم بانک آمریکا یا بانک کانادا؟ میگه بانک کانادا. میگم خانم من تو آمریکا هستم، بیام حالا بانک کانادا. در اصل ممنونم از اون دوستمون، خیلی زحمت کشیده بود و وقتی هم بهش گفتم اینجوری، ولی از همون حساب بانکی شما با پیپل بذارید من امتحان کنم، چون این دوستمون گفت که این کار خاصه انجام بده نشده. دوستان لطف کنید یه بار دیگه، من بهتون گفتم که
اونایی که نگران بودن که مردم تیوی الان اینجا باز نشون میده به اصطلاح سکیور نیست، که اینم یه اشکار ایناست. بابا سکیوره، والا بلا سکیوره، پولش هم دادیم، دست از سر کچلمون برداریم. بذارید من این همیاری یا دونیت رو بیارم ببینم اگر کلیک کنم. بله، وقتی به ترامپ گفتن کره شمالی دارای موشک‌های اتمی است، دوربرد هست که میتواند شهر 25 میلیونی سئول پایتخت کره جنوبی را هدف قرار دهد، ترامپ در جواب گفت خب مردم شهر سئول بهتره که نقل مکان کنن به شهر دیگری. باورتون میشه؟ اینم از این. ببینید حالا من میخوام به این بگم که مثلا همون دوستمون 77 دلار آمریکایی که میشه 100 دلار کانادایی، اینجا یک آپشنی داره، بذار من بهتون نشون بدم. اصلا بعد دوستان وقتی میایین اونجا، بالاخره یکم هم ما برای خودمون تبلیغ کنیم. اینجا نگاه کنیم، این کدومه؟ این بله، یا این، آها همینه، کامرای یک. خب نگاه کنید، من زدم 77 دلار. روی صفحه مردم تیوی دو تا دکمه هست، دو تا آیکون هست، دو تا لوگو هست، سمت چپ سمت راست با فارسی نوشته، اینم چی نوشته؟ همیاری. اونورش هم نوشته دونیت. خب بعد می نویسید مثلا 1 دلار، 10 دلار، 100 دلار، 1000 دلار، 1 میلیون، هرچی نمیدونم ماکسیمومی که پیپل میذاره منتقل کنید چقدر هست، ولی اب نداره. خب میان اینجا میگه اگه اکانت دارید با این بزن، بعدم میتونید بگید من ماهیانه، که دیگه این کار راحت انجام بده. ولی فکر کنم برای ماهیانه به شما میگه اکانت داشته باشید. حالا ما ماهیانه رو نمیزنیم. ببینید میگه دونیت وید دبیت اور کردیت کارت. آها این دوست ما درست میگه، اون وقتا نوشته بود دبیت کردیت کارت یا بانک اکانت، اینجا فقط گذاشته کارت اینفورمیشن و این دوستمون درست میگه. حالا اگه لطف کنه به یکی از دوستانی که کردیت کارت دارن اون 100 دلار کانادایی رو بده، اون این زحمت رو بکشه، من از هر دوشون ممنون میشم. و بهش هم گفتم سپورتینگ مردم تیوی معنیش اینه که شما برای سوربی چند تا آبجو میخرید که اینم بتونه پولایی رو که مال آبجو خودشه بده برای خرج رادیو تلویزیون. آقای شاهین فاتحی یک مقاله هایی که می نویسن، گفتم همیشه کوتاه و مفید و مختصر هست و اینفورماتیو یعنی اطلاعات میده، یه چیزی نوشته بودن در رابطه با ایرانیان و چرا ما ایرانی ها به اصطلاح اینجوری رنگ عوض میکنن. منم به شوخی نوشتم خب شما همه میدونید که ما میترائیست هستیم، میترائیست هم آفتاب پرست هست. کلمه آفتاب پرست رو شما در گوگل به اصطلاح سرچ کنید و ببینید چیه آفتاب پرست. فکر کنم به انگلیسی میشه کامیلیون. یک نوع مارمولکی هست که این میگن پوستش قابلیت تغییر رنگ داره به دلیل اینکه پوست اصلیش خیلی شفافه و یک رنگای مختلف سیاه و زرد و اینها زیر پوستش هست که بر اثر احساسی که داره، حالا یا ترس یا اون موقع هم که رنگش عوض میشه از ترس اینکه کسی شکارش کنه رنگ عوض میکنه، ولی با چه مهارتی خودش رو رنگ اطراف میکنه. اون واقعا خداییش اگه شما فکر کنید مثل ما ایرانی ها، شما ایرانی ها رو نگاه کنید، این بر مجلس سلام علیک میکنه با این که طرف داره نمیدونم اصلاحاته یه جوری صحبت میکنه، اون بر که تندرو هستن یه جوری صحبت میکنه، اون بر که براندازن یه جوری صحبت میکنه، که هر سه اینا فکر میکنن این باهاش هم عقیده است. البته بعد دوستمون نوشته بود که من منظورم این نبوده و چیز دیگه ای بوده. حالا دوستانی هم که اعتراض میکنن آقا اینجوری، من نوشتم که آقا اینی که بعضی از دوستان فکر میکنن 40 سال پیش ما وضعمون خوب بود، یک دفعه 22 بهمن که شد کلیدی زده شد و وضع بد شد، اینجوری نیست عزیز من. وضع بد بوده، وضع بیسوادی، وضع بیخانمانی، وضع نمیدونم همین زنهای تنفروش، وضع ارتکاب جرمای نمیدونم بگید اینایی که باج میگرفتن زیر میزی پول میگرفتن، اینا همش بوده ولی بدتر شده. و به این دلیل هست که مردم میگن صد رحمت به کفن دزد اولی. بله در هر صورت
این دوستمون گفتم آقا اینجوری نبوده که شب قبل از 1400 سال پیش اسلام ما همه خوب و راستگو و پرهیزگار و گفتار نیک، پندار نیک، کردار نیک باشیم، یه دفعه یک عربی حالا یا با شطور آمده یا با پای برهنه اومده، با پای پیاده اومده، تا اومد زد ما همه دروغگو شدیم. اینجوری نیست عزیزان، اینجوری اگه بکنید گول خودتون زدید و خودتون رو در یک دروغ بزرگ سهیم و شریک نگه میدارید و این دروغ بزرگ باعث میشه که شما فکر نکنید ماشین، مثل که من یه ماشین قرازهی داشته باشم خراب باشه، همه به من برسن هی بگه آقای شاهین فاطمی بگه آقا من میدونم این کاربراتش خرابه، تو داری هم پول بنزین زیاد میدی هم فلان، وقتی پیاده شد شاهین فاطمی دوتا فوشم بهش بدم بگم نه آقا این ماشین پدر بزرگ منه، شما نمیدونی این چه کدیلاکی بود، چه اوزموبیلی بود. آقا بود که بود، الان نیست، الان یه آهن پاره ایه، الان مثل آمریکاست. آمریکا هم یه زمانی کدیلاک بود، کینگ جاده‌های حکومتی بود، الان شده یه ماشین کدیلاک 1900 نمیدونم 73 که همینجوری دست به دست گشته و تیکه پاره شده، الان یه چیز هفت بیجاری، اونم رانندش کی؟ یه آدم احمق و شالاتانی مثل ترامپ. بماند دوستان عزیز، اگر لطف کنید این برنامه ها رو با دوستانتون هم شیر کنید خیلی خوب میشه. خب این چجوریه که ما این همه سال با شما هستیم، حالا حمایت مالی که نمی کنید جای خود، حمایت معنوی که همون کلیک کردن، شیر کردن، سهیم شدن با دوستانتون هست، اون رو هم که نه خرجی داره نه زحمتی داره اون رو هم دریغ میکنید. اون آهنگی بود و میگفت دریغ از امروز و دریغ از، در هر صورت نمیدونم ما چه ملتی هستیم، من توش موندیم. خب ستار هم نه ستار خواننده، یه ستار دیگه اینجا هست که به ایشون هم سلام میکنیم، خوشحالیم که با ما هستن و بریم سراغ چند تا خبر دیگه. و من بعد این ماجرای، میدونید ما تلویزیونی ها مثل اینا هستیم که میمدن برنامه تعزیه را مینداختن، پرده ای رو میچسبون به یک دیواری، معمولا جایی که گذر بود، سر گذر، من یادمه مثلا توی شیراز بین خیابون آسونه و در شیخ یه جایی بود، سه تا خیابون میخورد، سه تا کوچه میخورد به هم، یه قنادی بود و یه در مسجدی هم اونجا باز بود، یعنی هر کی رد میشد، و اگه یادتون باشه قدیما به این چهارراه میگفتن چهارسو، هر کی رد میشد باید از این چهارسو رد میشد، اینایی که معرکه میگرفتن یا تعزیه به راه مینداختن میومدن و اونجا یه پرده آویزون میکرد، عکس شمر و یزید و حضرت عباس و ابوالفضل و اینا، ما نمیفهمیدیم کی به کیه، یکی سوار اسب بود شمشیر زده بود فرق اون یکی دو نیم کرده بود و اینا بمانه. خلاصه ما هم که رد میشدیم میخواستیم بریم مدرسه گیر میافتادیم، وای میسادیم پول روزانمونم بعضی وقتا میدادیم به این دروغگوها که همشون مثل مجریای برنامه‌های تلویزیون هستن دروغ میگن، میگم من میرم توی این آفتابه، همچین که پولا رو جمع میکرد بعدن میگفتن اون پاسبانه که میاد حتی دوست خودشونه، یه پاسبانی میمد میگفت چه کار میکنی معرکه گرفتی بلند شو برو فلان، اینا همه میرفتن، ما بیچاره 5000مون رو داده بودیم به این یا 2000مون رو داده بودیم به این و تمام روز گرسنه در مدرسه، نمیگم جای شما خالی، میموندیم. حالا این تلویزیون های ایرانی هم بعضی هاشون اینجوری هستن، بعضی هاشون با مهارت میتونن از مردم پول بگیرن. اجازه بدین از خانم الهه تشکر کنم که ایشون لطف کردن و 50 دلار برای تلویزیون مردم فرستادن و نوشته بودن که من خسیس نیستم، گدا هستم. خیلی جالبه، ما بعضی وقتا این کلمه گدا رو اشتباهی استفاده میکنیم به جای خسیس بودن، و وقتی ایشون نوشت من فهمیدم که بعضی ها ممکنه فقیر باشن، گدا باشن، نتونن. گدا هم فقیر هم گدا نیست، فقیر نداره، گدا کسیه که نداره از مردم التماس میکنه میگیره، خسیس کسیه که داره و دست دادن نداره، مثل آخونده بمانه. در صورت از ایشون ممنونم، از دوست عزیزی که این بار به غیر از اینکه ماهیانه 50 دلارش رو داد، دیدم که ایام کریسمس و اینا 100 دلار فرستاده بود، گفتم خب حتما 50 دلار برای کریسمس فرستاده، 50 دلار برای ماه ژانویه، ولی دیدم که همون اوائل ماه ژانویه 50 دلار هم باز فرستاد و ممنون و متشکرم. شما هم اگر دوست داشتید حمایت کنید و شما هم اگر خواستید میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. یه دوستی زنگ زد گفت آقا یه جایی بودم که این تا
طرفدارای نوریعلا بودن و اینها، و دعوا راه افتاده بود که این سربی ماهی 700 هزار دلار از آخوندها میگیره. دوستان نگاه کنید، خیلی خوشحالم، چون اگه اینا بگن 7000 دلار، 70000 دلار هم اغراقه. 7000 دلار خب حقوق یه نفر مهندس که اینجا میره سر کار، 12 تا 7 میشه 84 تا، درست میگم؟ بله، 2 تا 14 تا، 10 تا 7 تا 70 تا 84 تا 84 صد، اینا حقوق یه مهندس. ولی وقتی مثلا شما بگی 700000 دلار در ماه، و بعد میگفت که شما حساب کن همین استدیویی که پشت سر سربیه، دوستان نگاه کنید، این استدیوی پشت سر ما، این یه عکس استدیویی هست. الان هم دیگه این استدیوها اصلا به این صورت نیستن، اونا هم کم شدن. در هر صورت اب نداره، بذارید اینا بگن. چون وقتی اینو گفته بود، اون دوست ما رفت 100 دلار فرستاد، گفت چون من میدونم تو چجوری کار میکنی، چجوری سعی میکنی که اوورهدت، خرجت کم باشه، و میبینم که با این سن و سال شب تا دیر وقت یا داری کار ویدیو میکنی یا کار رانندگی میکنی و از هیچ کاری ابا نداری. ابا غلط دوستانا، ابا مال آخوندا، از هیچ کاری ابا نداری به غیر از کارهای خلاف. بماند آقای شاهین فاتحی میگه امروز مطلب کوتاهی نوشتم، جناب سربی دوست داشتید مطالعه بفرمایید. خب ما یه نگاهی هم میکنیم به مطلب شما، ما خوشحال میشیم اگه یه عده از دوستان به اصطلاح همیشه با این مطالبشون برنامه های ما رو پربارتر کنن، هم قوام بهش ببخشن هم دوام. من صفحه آقای شاهین فاتحی رو میارم اینجا دوستان و نگاه میکنیم با هم. اجازه میدید این عکسای سربی رو از اینجا خاموش کنم، چون اینا اتوماتیک عوض میشه، به جای اینکه خسروی باشه، داریوشی باشه، هی اون دسته دکمه ناسیونال بود، آدیو میکسرهای ناسیونال رو هی این ور اونور کنه، حالا دیگه خودمون اینجا میذاریمش رو اتوماتیک و میریم جلو. اول این صفحه آقای این شده، یه ثانیه ببخشید آفش باید بکنم. خب این رو با هم ببینید، بعد شاهین فاتحی. و آقای شاهین فاتحی اگر اینجا اسم فارسیتونم بنویسید خیلی خوب میشه، و هر کسی با فارسی بنویسه پیدات میکنه، هر کسی هم با انگلیسی بنویسه پیدات میکنه. یه جورایی مثل این، نگاه کنید، هم سربی فارسی هست هم انگلیسی. برگردیم حالا به صفحه آقای شاهین فاتحی، فکر کنم ایشون این رو میگه که 2 ساعت قبل گذاشتن، و میگه که این دیالوگ سکانس بی نظیر از پاپیون رو یادتون هست. پاپیون یه فیلمی بود که استیو مک‌کوئین و اون آقای داستین هافمن بازی کرده بودن، ماجرای زندان بود، نمیدونم الان یادم نیست زندان تو کدوم کشور بود، چی بود و اینها، ولی فیلم بسیار جالبی بود. این فیلم‌های قدیمی رو دوستان بعضی وقتا برگردید نگاه کنید، بینشتون، دانشتون الان فرق میکنه با اون موقعی که دیدید. من یادمه این فیلم شهر قصه، تئاتر رو، نمایش شهر قصه رو وقتی تو ایران دیدم، خب ماها تینیجر بودیم، جوان بودیم، چیزی حالیمون نبود، ولی الان شما بیاین همین نمایش شهر قصه اون آقای بیژن مفید، اگه اشتباه نکنم درست میگم، بیژن مفید رو نگاه کنید، میبینید ای بابا اینا اون زمان چه چیزایی میگفتن. خب من این صفحه رو براتون بزرگتر کنم، هوپفولی یا امیدواریم که قابل خوندن برای شما هم باشه. یک لحظه به من وقت بدید و اینجوره. خب ببینید، این میگه که اون گفتگوی هنرپیشه ها استیو مک‌کوئین در گور و در تاریکی محض روی تختش مچاله میشه و رویا میبینه. در رویا خودش رو به محاکمه میکشه. دادستان و لابد هیئت منصفه در بیابانی با شنهای روان مقابلش ایستادن. از دور در حالی که به طرفشان میرود و دست تکان میدهد فریاد میزند، من بیگناهم، من اون واسطه رو نکشتم. اما دادستان درون منصف و عادل است، میگوید مورد اتهام رو که میدونی، من بیگناهم، اون آشغال رو من نکشتم، نتونستید مدرک گیر بیارید برام پاپوش درست کردید. این کاملا درسته، ولی اتهام تو ارتباطی به کشتن اون واسطه نداره.
پس اتهام من چیه؟ اتهام تو بزرگترین جرم به کسانی میتونه مرتکب بشه، تو زندگی تو تباه کردی، بنابراین باید مجازات بشی. مجازات چنان جرمی مرگه. بله من گناهکارم، گناهکارم، گناهکار. من عاشق راز بقا هستم. کوچ صدها هزار رأسی گلگاو میش در آفریقای وحشی، کوچ دهها هزار رأسی گله گورخرها، و این در این تنگاتنگ سفر حتی یک گاو میش هم کشته نمی شود. من شاهین فاتحی یک مجرم هستم. مجازات من تا ابد هر روز دهها بار مرگ است. من زندگیم را تباه کردم. برای امتی که هنوز حتی گاو میش هم نیستند، ناسزا به شاهین فاتحی سزا و آزاد است. من لایق آن هستم. در رابطه با اینجا بهش میگن استمپید. استمپید وقتی که آدما، البته گله های اسب و گاو و اینا هم بعضی هاشون اینجوری میشن، حتی از بالای صخره و تپه و اینا میریزن پایین، حتی تو آب ریخته میشن، چون اولی که میره اون پشت هم فشار دارن میارن میریزن. و به این صورت هم نیست آقای فاتحی عزیز که هیچ کدوم از اینا زیر دست و پا له نشن، چون اصلا این کلمه استمپید رو از موقعی که گاوچرونا گاوا رو به اصطلاح میبردن و بعض وقتا تعداد زیاد اینها و از جاهای باریک گذشتن اینها باعث شده که یه عده کشته بشن، از اونجا استفاده میکنن. ایشون منظورش به این مراسم تدفین یا تشییع، اول تشییع بعدن تدفینه، که تدفین هم دیدید آقای خامنه‌ای با چشما، من نمیدونم اینا که دوست دارن شهید بشن چرا وقت شهید میشن گریه میکنن، چرا به جای این داریه و تنبک و اینا نمیزنن که به هم دیگه تبریک میگن، ولی از اون ور گریه و زاری. بعد فیلمای خود قاسمی رو همش میگم، قاسم سلیمانی رو ببینید، اگه دوستان لینکی دارن بذارید اینجا، که بارها گفته من از خدا میخوام که شهید بشم و برم اونجا خدمت آقا و پهلو خدا باشم و فلان. بنده خدا خسته شده بوده از این جبهه و بدبختی، و پیش خودش گفته من چه احمقی بودم، اینا همه به پول و ثروت و بچه هاشون این ور اون ور، من همینجور تو جبهه ناگفته نماند. دختر ایشون گویا تابعیت آمریکا رو داره و میگن دختره که تابعیت آمریکا رو داره قسم خورده که برای پرچم آمریکا و برای قانون اساسی آمریکا حتی به جنگ میره، چگونه میتونه در مصاحبه‌هایی که انجام داده اونجا گفته باشه مرگ بر آمریکا و الی آخر. البته دوستان یادتون باشه کشور آمریکا انقدر این آزادی هنوز درش هست که این سوربی بشینه اینجا و بگه ترامپ شارلاتان، و همین هست که میذاره مردم حرفشون رو بزنن و اون مشکلات مثل ایران اینجا درست نمیشه، با وجودی که این همه مشکلات بزرگتر رو به اصطلاح داره و داره باهاشون دست و پنجه نرم میکنه. من یک بار دیگه برگردم و به این لایف شو خودمون سری بزنم و یکی دو تا مقاله‌ای که اینجا گذاشتم براتون بخونم و برم. میگه مجلس نمایندگان آمریکا در پی محدود کردن اختیارات نظامی ترامپ، یعنی دیدن که آقا این قانون اون اختیاراتی که به رئیس جمهور داده برای آدمای درست حسابی، نه برای این شارلاتان دیوانه. شما نمیدونید این از وقتی آمده با همین خرجای هی برو فلوریدا برو فلوریدا چه پولایی تو جیب خود و خانوادهش ریخته و چند تا از بیزینساشو، چند تا از شغل و تجارتاشو از ورشکست شدن نجات داده فعلا، و دخترش و پسرش و اینا رو هم که گذاشته سر کار. این خانم الیزابت وارن خیلی قشنگ میگفت اصلا این از پادشاه ها و دیکتاتور ها بدتر داره عمل میکنه. بمانه هشدار ترکیه به قدرت گرفتن گروه های رادیکال در خاورمیانه، این دیگه خیلی خنده داره. خود حکومت اردوغان دنبال حکومت عثمانی و دنبال به اصطلاح
همین این رادیکال یعنی تندرو دیگه، تندرو بودن و اینها هست. حالا تازه این میگه که مواظب باشی یه چیز تندرویی اینجا را نیفته، و به همین خاطر میگه ما سعی میکنیم بین ایران و آمریکا دلال نه میانجی باشیم تا اینها بلکه به اصطلاح از این اوضاع خرابتر نشه، چون اگه اوضاع اینها خراب بشه اون موقع اون رادیکال ها از زیر خاک سر بیرون میارن، یا میشه گفت از زیر خاکستر اون آتش میاد بالا. و اما ایران میگه 16 تا کشور آمدن میانجی شدن رو انداختن که ما به آمریکا فعلا حمله نکنیم، آمریکا میگه اینا دروغ میگن، شما حرف کیو باور میکنید دوست؟ جالب اینه که دوتاشون دروغگو هست. آمریکا این و 15,000 دروغ تا حالا بیش از 15,000 دروغ گفته. ایران هم که از همون روزهای اول خمینی اومد گفت من خدعه کردم، دروغ گفتناشون هم دیگه الان همه تون دیدین، از نفت مجانی و بنزین نمیدونم اجاره مجانی و برق مجانی و اینها. پس بیچاره من و شما، بیچاره شاهین فاتحی که میگه هر روز ما سزاوار مرگیم و این ور و اون ور هر دو دروغگو. حالا اینو داشته باش. مجلس عراق گفت آمریکایی‌ها باید برن، پنتاگون هم گفته بود آقا ما که میخواستیم بریم، ترامپ تا هم که به مردم قول انتخاباتی این بود که من این جنگ های بدون انتها رو تموم میکنم و سربازان شما رو برمیگردونم و این خانواده سربازا که معمولا از افراد کم درآمد جامعه هستن اینا اومدن به تو رأی دادن، تو اینا رو بر نگردوندی، الان یه فرصتی پیش اومده که اینا برگردن. آقا پنتاگون برداشت یک نامه ای نوشت و این نامه قرار نبوده بیاد بیرون، آمده بیرون و به عراق گفته ما میریم. عراق هم میگه آقا بیا خودتون نامه نوشتین. حالا پنتاگون میگه نه ما اشتباه کردیم. شما ببین دوستان، آمریکا حکومت شماره یک، کشور شماره یک دنیا، بین پنتاگون دیپارتمنت آف دیفنس یعنی وزارت دفاع و مجلس و کاخ سفید اینجوری تناقض باشه، اون ندونه اون چه کار میکنه، آمریکایی‌ها میگن دست چپ نمیدونه دست راست چه کار میکنه، اون نمیدونه اون چی میگه، اون نمیدونه اون چی میگه. و باز برمیگردیم به این که افرادی این وسط میان برای من و شما تفسیر میکنن که نه آقا درسته که این نمیفهمه چی میگه، اون نمیفهمه چی میگه، و من آقای مجتبی واحدی که مشاور آقای کروبی بودم، یک جوانی بوده روزنامه نگار بوده رفته دنبال کروبی، بعدم فهمیده که آقا خود کروبی هم مالی نیست، همچین که گفت سهم منه بدین انداختنش تو خونه، گفتم برو برای خودت تو حیات بچرخ تا نوبتت بشه. این بنده خودم بلند شده آمده آمریکا، اینجا هم شنیدم الان یک مغازه باز کرده از این مغازه های یو پی اس، این فرانچایز. اتفاقا فکر کنم اون دوستی که با این شریک شده به من یه دفعه پیشنهاد کرد که سوربی جان بیا اینجا رو باز کن، هم دکچه هست دوستان میان پهلود. گفتم آقا اینایی که فرانچایز هست پدر من و شما رو در میارن تا بذارن یه دلار تو جیب من بره. ما نرفتیم. فکر کنم مجتبی بنده خدا اینم تبلیغای آخر شب رو دیده، بی یور اون باس، ولی قیافش رو نگاه کنید. براش نوشتم آقا با این قیافه خسته، ریش نتراشیده، عینک نور افتاده توش، خدای نکرده انگار همون آقای قاسم سلیمانی هم مثل یه چشمش مجروح بوده. و بعدم این تفسیر از مجتبی واحدی، این تفسیر که نه آقا اینها منظورشون رادیو تلویزیونه. بعد ترامپ با پررویی خاص اومد گفت نه آقا من همون منظورم هم چیز بوده، منظورم هم همون نقاط فرهنگیشون بوده. بماند. خب دوستان عزیز، یکی دو تا خبر دیگه باز بخونیم ببینیم چی میشه. من بیام اینجا، بله هشدار ترکیه رو خوندم. برخورد کاربران عرب با ترور سلیمانی و تهدیدهای ترامپ، این رو هم اینجا براتون میخونم و ببینیم چیه. اولا این مال بی بی سیه، اینجا نشون میده که خمینی فکر کنم باشه
و اینم آنکل سمه، ولی آنکل سم با همون داره مثل بله اینه فوتبال دستی حتما یادتونه. بله ما میرفتیم لاینز فوتبال دستی بازی میکردیم. خب میگه ترور قاسم سلیمانی واکنشی جدی و گسترده در افکار عمومی جهان عرب داشته که در شبکه‌های اجتماعی بازتاب یافته است. تبادل تهدید میان آمریکا و ایران، خب پس اون میشه بگیم خامنه‌ای، یکی هم ترامپه که اینجوری چیز کرده. بله تبادل تهدید میان آمریکا و ایران نیز همچنان موضوع ترور قاسم سلیمانی را کانون اصلی توجه کاربران عرب در شبکه‌های اجتماعی کرده است. ببینیم ویدیو چی میگه. آها این فیلم تامنجری یادتون هست؟ عراق میدان جنگ ایران و آمریکا شود، بر شبکه‌های اجتماعی در جهان عرب سایه انداخته. حراسی که به زبان طنز هم بیان می شود. محدود به عراق هم نیست. خیلی ها می گویند محمد بن سلمان است که از ترامپ خواسته قاسم سلیمانی را بکشد. پس تلافی این ترور بر سر عربستان هم در خواهد آمد. دیروز رهبر حزب الله لبنان در تهدید آمریکا به حملات انتحاری اشاره کرد. امروز ویدیویی از گروهی عراقی پخش شد که خود را شهادت خواهان می نامند. همان گونه که خداوند در کتابش می فرماید چشم در برابر چشم و دندان بر برابر دندان، ما گروهان شهادت خواهان امام حسین به زودی بر شیطان بزرگ آمریکا حمله ور خواهیم شد. المتحدث باسم الحشد الشعبي محور الشمال علي الحسيني اهلا بك سيدي الكريم. یکی از فرماندهان هشتش. بس دیگه میتونید برید نگاه کنید خودتون و ببینید. خیلی خوشحالم که آقای عباس صالحی هم جز بیننده های ما هست. دوستانی آقای عباس صالحی به نظر من احساساتش رو نمیتونه کنترل کنه و هنوز نتونسته از منطق خودش و حقایق استفاده کنه و یه مقداری دستخوش برنامه های تلویزیونی لس آنجلس و اینها شده و یکی از تندروهای هست که فکر میکنه واقعا ترامپ شیردله، یعنی میشه گفت دنبال رو اون مانوک خدابخشیان، مانوک خدابخشیانی که از فوتبال یه دفعه پرید به سیاست و فکر میکرد همه چیزها رو میدونه، 4 کلمه رو تو 4 کتاب خونده بود و اینا رو برای جوونا میگفت و اومده بود یه سری جوونی رو آورده بود اونجا و دیدید که بعدم در آخر اون بنده خدا اون با لرزش دست و اینها و یکم با چی میدم اون تفسیرهای آبکی از دنیا رفت و هیچ اتفاقی نیفتاد و الی آخر. این آقای صالحی میگه که بله ببینید این ترامپ احمقی که شما گفتی سلیمانی رو کشت. آقای صالحی برو ببین این احمق الان چقدر خرج گذاشته رو دست آمریکایی‌ها. برو ببین خانواده های ارتش آمریکایی چی میگن. بذارید من این فیلمو بهتون نشون بدم که روی فیسبوک گذاشتم و تا ورش نداشتن شما برید نگاه کنید ببینید سربازای آمریکایی چگونه الان باز اومدن توی خیابون‌ها و دارن جمع میشن و اون حرکت و جنبشی رو که سالها پیش در زمان ویتنام انجام شد دوباره داره زنده میشه و اینا میگن ما اصلا برای چی بریم از توی غار توی افغانستان طرف رو بکشیم بیرون بزنیم بکشیم و بعد یه نفر بوده 8 با ما دشمن میشن. بعد اصلا این اصلا ازش بپرسی آمریکا کجا نمیدونه آمریکا کجا. من چرا رفتم اونجا؟ 4 فیلم اینجوری نگاه کن. اگر بیننده فاکس نیوز هستی سویچ کن به اندازه وقتی که با فاکس نیوز میذاری کانالای دیگر رو نگاه کن. اگر بیننده به اصطلاح تلویزیونای ایرانی هستی طرفدار پادشاهی کانالای دیگر رو نگاه کن. و دوست عزیز اگر شما امروز دل درد بگیری اسهال بگیری بری دکتر اولین چیزی که ازت میپرسه میگه آقای صالحی دیروز چی خوردی؟ بعد شما میگی من دیروز مهمونی بودم خوراکا زیبا بود خوشمزه بود قاطی پاتی خوردم. دوست عزیز حکومت شاه قاطی پاتی بود. شاهی که
یکی چند سال، دو سال، سه سال رفته بود سوئیس، حتی دیپلم هم نتونسته بود بگیره و برداشت سوغاتی برای پدرش، دوست پسرش رو آورد. اون شاه فکر میکرد بیشتر از همه میدونه. میخونم روی فیسبوک نوشته شاه 200 سال از فرهنگ ما جلوتر بود. میمیستم خب خانم از توی احمق ممکنه جلوتر بوده، ولی من نمیدونم. خب میخواستین بذارینش تو یخ، 200 سال دیگه بیارینش. این فیلم رو میبینیم و من از شما با همین فیلم خداحافظی میکنم. امیدوارم در سفر که هستم بتونم از اونجا برنامه‌ای داشته باشم، بستگی به امکانات دوستان داره. و اگر نتونستم وقتی که چهارشنبه 15 برمیگردم، جمعه 17 با شما خواهم بود. بهترین ها رو برای شما در سال 2020 آرزو میکنم. امیدوارم شما، خانواده های شما، خانواده بزرگمون ایران و ایرانی ها و خانواده انسانیتمون، تمام انسان های جهان، سالی بهتر و روزهای بهتر در انتظارشون باشه. روز و روزگار بر شما خوش. و آقا ببین و یه مقداری یاد بگیر این جوون، ببین چی میگه. باید تصویر رو بزرگتر کنم، ببخشید. اینا باید یه آپشنی بذارن وقتی که میخوای تو همون قدر باشه، یا من براتون اینجوریش کنم بیارم از اول. حدود 4 to all those serving in the Army and the Marines and the Air Force and the Navy, that you have the absolute right to refuse to take part in these criminal wars, and that's a right that all of you should exercise. You have no reason to go put your life on the line and kill and die for profit. We've been to Iraq, we've been to Afghanistan, and we know what these wars are really about. And we joined the military for many reasons. Because we need a college education, because we need a job, because we need health care. And then we join the military and they tell us that our enemies are poor people in caves in Afghanistan or poor people in the deserts of Iraq. But we've been to those countries and we know that our enemies are not other poor people abroad, our Asian people that laid us off from our jobs, that denied us health care, that make it impossible to get an education. Our enemies are not in the poorest countries on the planet, but right here in the richest one. The occupations of Iraq and Afghanistan alone are costing over $700 million every single day. This is a crime. Every single day, while so many of us are hurting, while I think all of us here and the vast majority of people in this country would agree that we can spend $700 million a day better than bombing people that we have no reason to bomb. We can spend $700 million a day rebuilding those countries we've destroyed. We can spend $700 million a day caring for the veterans we get home when they get home. And then we can spend $700 million a day giving every single person health care, a college education, a job and a livelihood and a home. That's who we need to be spending our money on. But this government is not going to do that. They're not going to use the money in that way. They're not going to end the wars. And they're not going to do it because it's not our government. It's their government. It's the government of the rich. It's the government of Wall Street, of the oil giants, of the defense contractors. It's their government, and the only language that they understand is shutting down business as usual. And that's what we're doing here today, and we're going to continue to do until these wars are over. It's crystal clear now that these wars are going to continue and expand and go into other countries. That is the trend. That is what we know, that there is perpetual war, and it's only going to stop if the people stand up and stop it. And that's what we're going to do, sisters and brothers. A lot of people ask me, what do we do? Because we all know things are bad. We all see the atrocities on TV. We read about it. We experience it. People always ask, what do I do? Because we always want to know what to do. Do we vote? Do we support a politician? Do we join an organization? What do we do? Well, I'll tell you what we do. It's simple. We fight. We fight
and we fight and we fight and we shut down our workplaces, we shut down our schools, we shut down the streets, we shut down business as usual, and we fight until we force the people in there to do what the people out here want. But that's how we're going to get around, and we're going to fight until there's not one more bomb dropped, not one more bullet fired, not one more soldier coming home in a wheelchair, not one more family slaughtered, not one more day of U.S. imperialism. Let's fight to make that happen. We can do it today, and in the days ahead, we have to fight to end these wars and create a better world, citizen brothers. خب فکر کردیم من رفتم؟ نه، هنوز اینجا هستم. دوستان، 500,000 هوملس هست در آمریکا که 30,000ش بیش از 30,000ش افرادی هستن که رفتن برای ارتش خدمت کردن، تو جنگ‌های مختلف جنگیدن و وقتی برگشتن نه کاری نه زندگی، و زن و بچه‌شون هم بعضی‌هاشون رفتن، از دست رفتن. بله، این هم از این ماجرا. آقای صالحی که هم سیاستمدار هستن هم مفسر هستن نوشتن که خیالتو راحت کنم، جنگی صورت نمیگیره، این دو کشور با هم هستن پشت پرده. خب آقای صالحی، شما که حرف ما رو میزنی، ما حالا جنگی صورت میگیره رو نمیگیرم، میگیم شاید جنگم بشه چون اتفاقا این دوتا با هم هستن، آخوند و ترامپ. ولی شما خودت نوشتهات ضد و نقیزه، خودت میگی که ترامپ شیردل رفت نمیدونم فلان و کشت. الان صحبت سر اینه که میگن دولت ایران شاید اصلا این کار کرده که یه سری مشکلات رو از بین ببره و بتونه از این کشته شدن این آقا سوء استفاده کنه. من نمیدونم، من معمولا میگم، ما فقط یه چیزایی رو که میبینیم و میشنویم میام اینجا میگیم، نظر خودمون رو هم میگیم، شما آزاد هستین نظر خودتون رو بگین. به همین دلیل هست که مینویسیم، میخونیم گفته ها و نوشته های شما مخالفین رو. اتفاقا مخالفین رو بیشتر برای که به برنامه‌مون یه شور و هیجانی میده، و اونایی که کار برق بلدن این برق رو از دی سی یا دایرکت کارنت میاره بیرون و ای سی میکنه. ای سی جریانی که آلترناتیو کارنت هست، بالا و پایین میشه، و این بالا و پایین شدن ها همیشه گفتن این موج ها باعث میشه که آب، دریا، رودخانه، هرچی هست زنده بمونه، و الا اونایی که ساکن و ساکت و راحت میشن میگندن. بهترین ها رو برای همه شما آرزو میکنم. امیدوارم آقای صالحی هم یه مقداری بیشتر کتاب و مقاله بخونه تا اینکه بشینه برای خودش تو تلویزیون و تو ماشین آهنگ بخونه. امیدواریم در کار هنریش هم موفق باشه. دوستان، روز و روزگار بر شما خوش، با امید روزهای بهتر و آیندهی روشن‌تر. ممنون که با تلویزیون مردم بودید، بیشتر ممنون اگر حمایت کنید. مرسی.